فکرشو بکنین هر چیزی که دور و برتونه، از قهوه ساز آشپزخونه تا چراغای خیابون، نه فقط هوشمند باشه بلکه بتونه با بقیه وسایل هم حرف بزنه. این دیگه یه داستان علمی تخیلی نیست، نه؟ این واقعیت دنیای اینترنت اشیا یا همون IoT خودمونه. امروز قراره با هم سفری کنیم به دل این دنیای متصل و ببینیم که اصلا چطور داره قوانین بازی رو برای هممون عوض میکنه. خب بذارید اینجوری بپرسم، واقعاً ممکنه قهوه ساز شما با ساعت زنگدارتون حرف بزنه؟ شاید اولش شکم عجیب به نظر بیاد، نه؟ ولی دقیقاً همین سوال ساده است که ما رو مستقیم میبره به قلب دنیای شگفت‌انگیز اینترنت اشیا. و جواب یک بله قاطع و محکمه. اینترنت اشیا دقیقاً همین شبکه غول پیکره. یعنی چی؟ یعنی یه عالمه دستگاه فیزیکی، هر چیزی که فکرشو بکنین که بهشون حسر و نرم افزار وصل شده. اینا میتونن داده جمع کنن و از طریق اینترنت با هم رد و بدل کنن. هدف نهایی چیه؟ اینکه همشون با هم هوشمندتر کار کنن. خب شاید این تعریف هنوز یکم تئوری و انتزاعی به نظر بیاد. پس بیاین این مفهوم رو بیاریم تو دنیای واقعی و ببینیم اینترنت اشیا چطوری همین الانش هم جزئی از زندگی روزمره ما شده. بیاین یه صبح کاملا هماهنگ رو با هم تصور کنیم. ساعتتون زنگ میزنه و تو همون لحظه یه سیگنال میفرسته به قهوه ساز که شروع به کار کنه. شما از تخت میایید بیرون، چراغ‌ها خود به خود روشن میشن. از خونه که خارج میشین، درها اتوماتیک قفل میشن. ببینید این دیگه یه فیلم علمی تخیلی نیست. این دقیقاً قدرت اینترنت اشیاست. یه اکوسیستم یکپارچه درست میکنه که این کارهای کوچیک و تکراری روزمره رو از روی دوش ما برداره. ولی خب کاربرد اینترنت اشیا خیلی فراتر از راحتی توی خونه است. این فناوری مستقیم با سلامت و امنیت ما گره خورده. مثلا همین ساعت هوشمندی که روی مچتونه و ضربان قلبتون رو چک میکنه، یا ماشینی که با کلی سنسور حواسش هست تصادف نکنید. اینترنت اشیا انگار داره تبدیل به یه جور نگهبان نامرئی برای همه ما میشه. اما تأثیر واقعی و بزرگ اینترنت اشیا خیلی فراتر از این گجت‌های شخصیه. بیاین یه قدم بریم عقب‌تر و به تصویر بزرگتر نگاه کنیم. ببینیم این تکنولوژی چطور داره کل صنایع رو زیر و رو میکنه. اینجاست که قدرت واقعی اینترنت اشیا خودشو نشون میده. یعنی حل کردن مشکلات بزرگ و واقعی. مثلا تو کشاورزی به جای اینکه کلی آب هدر بره، الان هنسرهای هوشمند رطوبت خاک رو اندازه میگیرن و دقیقاً به اندازه نیاز آبیاری میکنن. یا تو پزشکی به جای اینکه صبر کنیم بیمار شیم بعد بریم دکتر، دستگاه‌های پوشیدنی دائما وضعیت سلامت ما رو چک میکنن. توی صنعت هم همینطوره. به جای توقف‌های ناگهانی و پرهزینه خط تولید، ماشین‌ها خودشون خبر میدن که کی به تعمیر احتیاج دارن. در واقع اینترنت اشیا داره صنایع رو از حالت واکنشی در میاره و با حالت پیش‌فعال یا هوشمند تبدیل میکنه. تهش تو دنیای کسب و کار همه چیز به یه معادله ساده میرسه. بهره‌وری بیشتر یعنی هزینه کمتر. اینترنت اشیا با هوشمند کردن فرآیندها دقیقاً همین کار رو میکنه. و خب همین موضوع بزرگترین انگیزه برای شرکت هاست که برن سراغ این تکنولوژی. اما خب این دنیای متصل با همه خوبیاش چالش‌های خیلی بزرگی هم با خودش میاره. حالا وقتشه که به روی دیگه سکه هم نگاه کنیم، یعنی بحث مهم امنیت و حریم خصوصی. ببینید ما در واقع داریم یه جور معامله بزرگ انجام میدیم. در ازای این راحتی و هوشمندی فوق‌العاده داریم یه بخشی از داده‌های شخصیمون رو به این شبکه میدیم. چالش اصلی هم دقیقاً همینجاست. هر دستگاهی که به اینترنت وصل میشه انگار یه در ورودی جدیده که هکرها میتونن ازش استفاده کنند. یه ریسک امنیتی تازه. پس سوال اساسی اینه چطور میتونیم از همه این مزایا استفاده کنیم ولی همزمان حریم خصوصی و امنیت خودمون رو هم حفظ کنیم. این سوال ساده نیست. جوابی که ما به این سوال میدیم نه فقط آینده اینترنت اشیا بلکه آینده کل حریم خصوصی دیجیتال ما رو مشخص میکنه. بسیار خب، بریم سراغ بخش آخر و یه نگاهی بندازیم به آینده. ببینیم در افق این فناوری چه چیزهایی در انتظارمونه. نکته کلیدی که باید بهش توجه کنیم اینه: اینترنت اشیا فقط یه تکنولوژی جدید دیگه نیست که میاد و میره. نه، این یه لایه دیجیتال جدیده که داره روی کل دنیای فیزیکی ما کشیده میشه. یه زیرساخت کاملا تازه که داره قوانین تعامل ما با محیط اطرافمون، با شهرهامون و حتی با همدیگر رو از نو مینویسه. و در آخر میرسیم به این سوال خیلی اساسی:
وقتی همه چیز از ریزترین تا درشترین وسیله ها دور و بر ما روز به روز هوشمندتر میشه، نقش ما به عنوان انسان این وسط چی میشه؟ جواب این سوال داستانیه که من و شما هممون با هم داریم مینویسیمش. ممنونم که در این بررسی همراه من بودید.